الو رحیم، میخوام ببینمت. باید در مورد یه چیز مهم با هم حرف بزنیم. میخوام یه چیزی بهت بگم. چطور جرأت کردی که به من زنگ بزنی؟ رحیم، تو دچار سوء تفاهم بزرگی شدی. فقط میخوام اونو برطرف کنم، همین. ببین اسکندر، دیگه نمیخوام قیافتو ببینم، نمیخوام صداتو بشنوم. فهمیدی چی میگم؟ یه لحظه رحیم، گوشیو قطع نکن لطفا. جانان اصلا تقصیر جانان نیست. تو دچار سوء تفاهم بزرگی شدی. لعنت به تو و لعنت به اون جانان. من دیگه نه با تو کاری دارم نه با اون. رحیم لطفاً، فقط همین یه بار میخوام یه چیزی بهت بگم. میخوام گناهامو جبران کنم. بهت که گفتم اسکندر، من دیگه با جانان کاری ندارم. دیگه نمیخوام اسمشم بشنوم، هم تو بدون هم اون. من فراموشش کردم. رحیم لطفاً گوش کن. میخوام حقیقتیو بهت بگم که نمیدونی. اگه به حرفم گوش ندی تا آخر عمرت پشیمون میشی. لطفاً بیا دیدنم. خیلی خوب باشه. رحیم، هر اتفاقی که افتاده تقصیر جانان نیست. اون مثل یه بچه معصومه. من و فریده بودیم که ازش سوء استفاده کردیم. همش نقشه من و فریده بود تا بین شما فاصله بندازیم. میدونم که در حق تو و جانان بدی کردم. نمیتونم اینا رو جلوی جانان بگم. به خاطر همین دارم به تو میگم. رحیم، هر کاری که دلت میخواد بکن، اصلا منو بزن، ولی لطفاً منو ببخش. چرا باید ببخشمت؟ چقدر راحت ازم میخوای که ببخشمت؟ فکر کردی به خاطر کاری که کردی میبخشمت؟ هرگز. قسم میخورم که از همین امروز به بعد اگه نزدیک من یا جانان بشی میکشمت. روح में लगे हैं कांटे, आँख में